خسته نباشید. خبر؟ این سالات شده اینا ناراحتی؟ این سالات شده اینا ببین ناراحتی؟ چیزی نیست؟ نه اصلا تو با هیچی فقط دارم حسله میشه با چیزی نیست نوشته اینا خردی دو شهر نستیش این ترسا میخواد آی دادا نه ترسا ما کیکش میکنم این ترسا میخواد سیسه نخواد احساس کنم شاد بیا شانسی احساس مهمه میخوام کیک کنم کنده بدم نه اصلا دستم چی؟ اونو بریم باید هم؟ خون بردیم باقی بخوام عنده واسان خمشه دوشم شو کار رو من واقعا گم نخواست حتی نگفتی نخواست بری اینا یه چیز نمیرسه چی نیست دارم کار نمیکنم من دیدیم دارم کار سر نمیکنم کار بیم مثلا بیم سر کار بیم برو بخود کس کارت نه من کارت داشتم نه خواستی برای اونو بری بیارم ای خواهد بود شب خواستی چطور انگار سرحال نیستی؟ وای تنها کسی که من زندگی ما تناسبم یاواره اصلا دلم میخوام صحبت کنم سی چه؟ مرده سی چه دار؟ دوش خود نیست؟ الان هم زنگ زدم به وکیل دوش یه حرفی همسه اصلا وکیل بیشتر از سابقه کچه؟ ایوان اکسل سیش فرستاره؟ کچه؟ اکسل خواه سیش فرستان گم ما میرم دیام ایطوری و کیک و ایطوری خیانت محسوبی و بخوام طلاق بستونم یونگو دادگاه هیچ وقت میپذیره که تصیح موضوع طلاق بستونی گمش چه گفت باید حتما در یک وضعیت نامناسب دیدیمشون که به طریق اقدام کنیم کمپامون برم خوری بگردم که داخل یه وضعیت مناسب یا نامناسب درشون کنم یونگوی طوری و چند رامه گفت اگرم همسر قانونیشم بود هیچ کاری میتونی بکنی مخواه از کجا معلومه همسر قانونیشه یا نه حتی اگه یه سیغه نامه هم خونده بودن تو هیچ کاری میتونی بکنی حالی ما قانون به کشور خمای طوریه چی یه مری تره 4 تا زن بسونه میگو به خاطر که دست بزن ناره به خاطر که خرج تاییده به خاطر که این کار رو میکنه و اگه هم دست بزن داره باید حتما نشانه از که بودی چیزی بود دادگاه بپذیرند طوری میپذیره و اعصابم واقعا خورده متاسفانه ما قانون کشور خمو سی بعد جوز بعد حرف زیرن اینا این ناره جرمی حساب نکنن بعد صحبت کردن و به طوری با فاش مهریت دادن اینا. یه طوری تهدیدش کنی که مثلا حق طلاق به و این مهریه نه و مثلا بخشی ها. مهریه ما هم خیلی زیاد است یعنی چیز الان واقعا هم عصبی هم که وقتی با هم حرف بزنه چندش میو بود اصلا خوشم نیازن با هم صحبت کنم نمیم چه کنم با عصبانی و بابام بگم نیترم مامانم بگم سعی ترسامشون بگم یه ریاکشن خیلی بدیم شده با عصبانی بیان فقط داری خود اذیت کنی و زنده خود خرابی کنی نظر این موضوع کمی نیست ولی خب من خرفست کردن با ناراحتی های چیز درستی بود تلا ناراحت بودی آخه من مجبورش کردم من هیچ کس مجبور هیچ کاری نکرد
هیدی بله. اگر غذا خوری به شایی خوری هم برو جان؟ چرا باید بکنیشون؟ بیتسن ثابت کنیم مثلا چیزه عبدالله تازه درست کنم ای تو به نظری مزدلته؟ مبارک پشتی ببین چه داری غذا؟ سیب زمینی چی سیب زمینی خرسی زمینی این دوست داشته تسنه؟ با نتسنه میش تارن علفه نکنه علف خاری علف که هم نشتا بخاری اگه می گوش بینیم بخیر گم سیب زمینی درست کنم نه گم برنج سنتره برنج خواهم سیب نگاه زرد بگه اصلا چی نیخرم نه خورده تری برم اتاق خواب واقعا باید غذا بخورم بعد واقعا اصلا مهم نیستیم ادی بخیری بخوری بخیری نخوری نظرم این تصمیم جدی که من بودا بود دلیل خاصی نیست ببین بعضی وقتا آدم میتونه با یکی زندگی کنه ما واقعا الان با تیپت با قیافت با یکی با خانوادت همیشه با سر کله بزنن میتونم به نظرم به هم جدا بودن خیلی بهتره سرش پیشیده چه؟ ایگام یه مال بومه مال بابامه 3 تا سیب زمینی درست کن ای خدا الان مانده باشم مخلصم به راحتی شرف خلاص کنم من گیرم فقط کافیه اراده بیاد خسته میشه فقط کافیه اراده کن یه اراده بیا چونه سیری کنم از این قدم من فکر کردی مفت خردنه خیلی هم مفت نکن چنش خیلی مفت نبود چه که خیلی هم مفت نبود صبح بیت حالا من سر کار یا الان هم من سر کار شستن و وسیله شستن وسیله شستی؟ بعد شستی شد آبلان داره رمته بکی خب تو او پتوچیل 5 تا سربن با خوش گوبن خب سال دارمش خدا بله بعد خب بیون وکیل زنگ زام او حرف لبم اصلا شوکه و بیام یعنی چه یعنی خواهم برم تش بیرون من واقعی یا با هم شوخی که او حرف که پشت تلفن زبم اصلا اونم چه کنم ما الان یعنی حالا اگر به ای اوضاع پیش بره یعنی تا آخر عمر باید گرفتار یا قاوبا حالا وکیل بهتر قانون دونه ولی خود طبق اون چیزی که مشتنی هم برم تقریبا همین ایگان حق طلاق با مرده حالا بینم بازم بلا بپرس رنا البته وکیل بپرس اگر پافشاری کنم بگم میخوام چه؟ دیگه ما قانون دقیقا بلد نیستم باید اینه و وکیل بپرسی ببینیم چه رای ترسیش پیدا کنه سلام چه خبر؟ باشی سلامتی چه کنید؟ وقتی سلام رو بیا یاد چه خبر؟ سلامتی بعد از مزاحم یه عکس فیلمنی دارم و میگه در چه خصوصی؟
کی شخصی چی توشه؟ بالا نونم کیه خب خبر نارم یه شک کرده بیامش دنبالش رایم 2 روز پیاپی هم دنبالش رایم خب یه بار سوارش کردن یه پارک ای بالا یه بار ده هم تغییرش کردم ردماشون یه کیکسی چیز زارن دواشون وسط و ایدی همون کیک که برداشت آورسی دورمو به نظام باره بردش شیرین فروشی سرش نوش دخترم روزه مبارک و آوردشونه ما ولی ما اصلا چیزی که مثلا اینه نیدونم فلان فقط بعضی رفتاره مثلا مشخص رو که دستش ناراحت اومده هیچ چیزی بهش نگویم چون یکم شخص شاید از اقوامش بود، شاید از دوستانش بود، نه. شما مطمئنی چیزی بهش پیدا کردی؟ ببین. پیامکی، تماس، مشکوکی؟ ببین رمز پیشش عوض که مادرش 2 روز پیش انگاه اگر نخیر بچه دارم بود تاسته ماده مو زن سلامسی کنم و ما اعتراض کردم با ایدی صحبت کردم ایدی رو بگو یه حرفیسی پویزه یعنی منظور چی که ما بچه خوام؟ آره با بچه خام و الان واقعا شایدش نیست ما زندگی یه بچه خون دارم الان زندگی با ایدی هم سردرگم نون چه بچه نه شرایط میخواستم مستجیبی طلاق و- بگیرم کلا هم طلاق بستونم اصلا انگار زندگی میابه باش طلاق خود یه سری شرایط و قواعد داره. همون چیزی نیست که به همه شرایط راحتی شخص. شما بتونید طلاق بسونید. داخل حالا کشور خودمون حالا من این شخص به قول گفتنی شما تا چقدر پیشرفتی که ببینید این شخص که اگه یه وقت ازدواج مجدد کرده بود یعنی زنی سیده بود یعنی خانمش بود به صورت قانونی شرعی بله. داخل کشور خودمون یه مردی داره تا 3 تا 4 تا زن بسونه و از نظر شرعی قانونی هیچ مشکلی نداره. یعنی هیچ دلیلی ناره یعنی 4 تا زن راحت تره بسونم به شرطی که بتونه خرجشون رو بده شرع و قانون اجازه میده. که با قانون هیچ مشکلی نداره اداره 4 تا زن. این خیانت کوریره بس متاسفانه قانون کشور خودمون با بقیه کشورها فرق داره. در کشور اسلامی عقد 4 زن جایزه به شرطی که بتونی خرجشون رو نفقه‌شون رو مسکنشون رو بنا کنی بدی میتونی 4 تا زن داشتی. من خانم اگه نترم با این مشکل کنار بیام و نه خاندان رو باشی دارم خب شرایط طلاق داخل ایران به راحتی نیست اونم از ناحیه زن. شما ایشون باید یا معتاد بود خب یا خرجی نفقه اونتون رو بتون نده یا ضرب شتمت کنه بره بیمارستان گواهی پزشک قانونی داشته بود خب که شما رو بزنه جایتون رو چاقو کشی کنه حالا زنجیری بالاخره یه حادثه یه چیزی اتفاق بیفته که معلوم بود که ایشونه و شما علیش اعلام شکایت کنی. تنها راهی که مثلا از ناحیه زن و طلاق بسونی این چند تایی که خدمتت عرض کردم اگه دوری شرایطشه تا ما وکالتتون رو بگیرن کارتون اینجوری انجام که بدیم. شما ایگین خب یعنی ما دفعه برم میرم خب یه متاسفانه شرایط طلاق در کشور خودمون از ناحیه زن وقتی بخوای اعلام شکایت رو بگیری یا که باش توافق های مهریه ببینم اجرا مهریه هم چیزی نیست یا ملیت تیتری بینی اجرا در هر صورت میتونی طلاق بسونی. شما ملیت هم که بینی اجرا اون شخصی رو که آقا من ندارم قسطیش کنین به صورت قسطی پرداختش کنه و خانم هم طلاق میدن چون حق طلاق داخل کشور خودمون با مرد با زن نیست چه بسا که فقط با خود ایدی توافق کنی یعنی با ایدی توافق کنی که بعد شما اگه الان برم باید صحبت کنم بگم یکیه یکی آره به نظرم اول برای ببین اصلا شاید سوء تفاهم پیش اومده شما اول برای باش بشین صحبت کن ببینید چیه قضیه چیه موضوع چیه اگر دیگه حالا مطمئنه بودی که خانمشه خب اون موقع بیاین عجیب اصلا کلا بحث ول کن خب ما خواهم آقا خاطر بسیم واقعا هیچ تفسیری نیست یعنی من زن داخل کشور خود با قانون من ما زن اگر واقعا ندارم با یکی زندگی کنم چه کنم با قانون کشور خود مرتبطی کنم یا توافق یا یکی از شروطی که من بهتون اعلام کنم یا که مثلا ایشون مشکل پزشکی داشته بود از نظر روانی مشکل داشته بود من باید 4 تا پزشک کمیسیون پزشکی تایید کنه که ایشون مشکل روانی داره یا ایشون بچه چند تا چیز حسه مثلا ایشون مشکل نازایی داشته بود خب آقا یا مشکل روانی حالا مشکل روانی داشته بود
یا اعتیاد داشته بود یا دست به زن شما داشته یه بود. کاری کنید حالا می تفسیر می قانون انجامتون بگرده یه چیزی واقعا متوانه که دوباره باید زندگی کنه نه به نظرم شما اول ببینین باش به جایی رسیدی یا نه، در خصوص شخصی که باش دیدیش سوء زنتون برطرف او یا قطعی او یا حل او خب بعد مجدد بیاین تا راه. یه همونطور که داشتم به تو گفتم خانم فاطمه خانم، شما تنها راهت اینه که بری باش توافق کنید. اگر همینطوری که شما میلیت بو اخشی و طلاق بده که فبا اگه نیبو پول یه چیزی بهش بدی خب ایشون بیا به کالت طلاق به تو بده، حق طلاق بده به شما، حق طلاق بده به شما کاش نکنید. همین بلاش ایشون رسید. واقعا اصلا نمی‌اومد. داخل کشور خودمون متاسفانه با قانونی که ما داریم فقط مثلا اگر مثلا طرف ببینیم یه جا هم میاد هیچ تنها جرمش 99 تا زده شدیم جانه تنطیبتو بری هیچ یعنی شما نداری اسکاره. حالا شما یه کار بکنید حتما این برای قانون پیگیری کنید. شما به نظرم اول برین با خوش یه صحبت کنید ببینید اصلا قضیه چه نیه بعد تشریف بیارید قانون بیرون محترم باید بودی کنم. دست دارم بو هم شرمنده با اجازه خدا نگهدار. سلام علیکم. همین برات سرشته کنید. ما هیچ وقت اینو نمیپذیرم کسی من خیانت کنه و دوباره باید زندگی کنم بگن این تره 4 تا زن بستونه. ما این قانون حتما شکست دادیم. واقعا یه چه حرفیه یه چه بحثیه که مثلا ادرانگان مرد تره 4 تا زن بستونه. ما زنگر باید چی بکنیم؟ مثلا ما با عنوان یک زن باید چی بکنم؟ آقا میترم تحمل کنم مردم خیانت کنه یه زنده بسونه باید واسه ما زندگی کنم؟ یه چه قانونیه؟ ایدی خواه خرج خواه تمنی تره بیان همستو خواه زنده بسونه. آفرین درومه گو چه؟ اگر بتواند خرجت بده نفقت بده اون موقعی تره زن بسونه درسته؟ نه آشه پیدای کنم چون بخی از طریق لج بوزی بود که قطعا هیچ کاری نتری کنی فقط اذیتت کنه باید راهش پیدا کنی. اول خب اول مطمئن رو ببینیم اصلا جریان چونه. اول مطمئن رو ببینیم جریان چونه. به نظرت باز خونه گول بزنم بگم نه چیزی نبین؟ آهار از ممکنه کجا؟ داری چیکار میکنی لینا؟ کثیف شده؟ آب اصراف نکن. آب نباید بذاری باز باشه. ببندش. خود دیگه خوب شد شستش. آب اول ببند بعد بشورش دوباره آب چشیش کن. آب ببند اول. خب آب ببند الان. خب موقعی که داری اینو میشوری باید آب ببندی دوباره بازش کن. اول ببندش اینو
پاکش کن دوباره آب باز کن. آفرین دختر خوب. قابلمه سفیدم؟ مامان نه همون تخت چوب نگاه. چی؟ تخت چوبی. آی سفید خب فهمیدم چی میگم بفرم خانم روانی عزیز دلم برو بشد تو دختر خوبیه ماشالله خیلی دخترم خوبه کار میکنه واسه مامان مامان بله بیا تا عیدی نوبه کارت دارم. آشپزخونه بخوردم چطور؟ خوبی؟ ای ماما نریس ها احساس کنم عیدی داره هم خیانت کنه خب؟ من تبکی گم میخوام طلاق بسونمش. ایگو من قانون جمهوری اسلامی اینه که یه مرد تره 4 تا زن بسونه. اگه هم مثلا خیانت هم بد که همش 80 تا ضرب شلاق تنه بزنن بشنده هیچ کار رو هم میکنه. مثلا نونم چی کنم نظر باز چی کنم خودم من بکنم که هر سیسی گفتن نوری نوری چی کنیم؟ واقعا راست کنی طوریه؟ مختلعی به این چل بلد نیستیم؟ دروغ میگو اگر خرج تیده اگر دست بزن ناره اگر توانایی اینه داره که این ما چشیه هایی او هفته اتفاقا خب من گفت سری همین این کنم خب ولی اگه بخوام مثلا سریع اقدام کنم ایدی زیر این تر زیاد کنه ترسان مثلا بدرا بگو مثلا خوش قبول میکنه یا یه چی ایتو بدرا بگو مثلا راحت تره مثلا منه نهله برام سر کار مثلا بگو مهونت بشی مثلا هیچ جا نره نه مثلا واقعا ما اصلا ده کلیو مغزم با خوشن صحبت نکنم ولی یه دوبار تغییرش کن با یه نفر دیدش نه اون یه نفرم که خب مطمئنم من اگه بهش بگم هاشایی کنه که مثلا بیانه بیانه رایم که یعنی هم تو طلاق میسونه دوباره حتما توافقی بود الان خواهم بیایی رو باید صحبت کنم بگم واقعا این طرف زندگی کنیم اونم من چی میگم بینید خیلی بینیدم زنده کنم من بگم طلاق چون مثلا از دست از آدم من نیستم با آسان میرم من میرم خیانت کنه یه زنده بسونه دقیقا تمام خانوادش هم به نظرم در جریان این حرف بان این موضوع بان یعنی میتونن چون هوا بگم خوش به بگوید اگر تا سمادیه بشه دارنه و بوید ایدی نزنش خب بسه خرج میخوام خارج میخوام ادکی بتم چه فکر نمونه نه اصلا زنده خب بس بشه نیما بس اینه که خب نه یه خواهی میام یه ای چیز پیا من او نمون خانم خیلی کی داشته هستن بودم. او خانم کی واقعا ما الان نه او خانم کی که مثلا ایدی باش بیه واقعا کی بیه مثلا چه حرفی چه سیبویم داره اون میزنه خب بگو کی باید برای اون تیش اشتباه کنم ولی حالا بازم چشه گدوم به تلیده بازم از این کاره میکنه اون موقع با مدرک نشون شدم میرم من خواب بود میخوامش بگم نیترم در زندگی کنم باید میخوام مثلا این موضوع پیش بیارم که ریش میریم واضح بود به نظر موضوع کاملش بکنم نه خودم نموده وکیل خب انگو بش بگو وکیل بهتره وکیل باید شد وکیل بهتره که موضوع چه مانه بلدی طلا و سیل طلا روزی کارر که بلد هم نیستیم ما میگیم چه خب بهتره کنم اونم چه واقعا اونم چه
برام چه ماش مسئول جمع کنم پامان درد. باش برم همینه این کنم سیان کنم. یعنی بهترش که می‌گیم بهترش که می‌گیم نه باید فکرانیش نی باید یا او بری یا ای بری بسته شما تبدیلی ما اینو دست بیل ندام شون دست بلای روز بر شانخنون هستین خواستین خوشبخت و بیش آقا نخواستین تو با چه نه اشتباه کنیم خیلی اشتباه دوال هی بکشی که نه ما بیم نخون باید توی که اینو بین جلو طوری که خوش شاید خوب بود شاید مثلا چه شاید دستی آبرو تو گفتیم باشون صحبت چه این قولش رو دیندیم گفتیم باید قبول کنیم چون این رسمه وقتی دیگه چین قولش شدی باید با قولت عمل کنیم اگر مردی که داره خافیانه هست کنه ده فعل مانه یا میگه خاطر خوش نگاه ولی فعل مانه در بیزه نیه خلاصی چی مخوای ببری؟ تحصیلی همینه ببر این بر برو مامان نزیاد چی بیارم؟ تو مخوای درست بری یا مامانه؟ مامانه؟ باش چک بیا روغن بزن توش با بیا بیا کاسه در ده روغن بزن بیا اینجا عزیزم خب بخوای چکار کنیم؟ بده من ببینم بخوای روغن بریزی؟ بسه باش نریزش ماما قشنگ میگیرش آفرین چشم قاشقم بده بفرم این هم قاشق عزیزم قشنگ بگیرش برو آفرین دخترم برو چی آوردی مامان؟ مامان این چیه که گذاشتیم روش؟ اینو کی گذاشت روش مامان اینجورش کرد؟ تو گذاشتی روش مامان؟ چرا؟ مامان خطرناکه دیگه هیچ وقت از این کارو نکن باشه؟ باشه زندگی؟